در شهر اسفره روز جوانان تاجیکستان در فضای ایدانه با شکوه و شهامت خاصه و با آرزو و نیت‌های نیک سازنده تجلیل گردید. هزارها جوانان شهر و دهات اسفره زیر شعار جوانان پیروی پیشوای ملتند در خیابان مرکزی شهر راهپیمایی نموده جانبداری خود را از سیاست سازنده و بنیادکارانه سرور دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان ابراز داشتند. باید تذکر داد که الحال در حدود شهر و دهات اسفره بیش از 90,000 جوانان تا 30 ساله عمر به سر میبرند که در پیشبرد ساحه‌های اقتصادیات و اجتماعیات نقش نظررس دارند. اقدام جوانان خودآگاه و سازنده شهر بابت دایرسازی راهپیمایی به افتخار روز جوانان تاجیکستان بیانگر آن است که جوانان بانندگوار وطن عزیز ما اقدام پرزیدنت کشور را بابت دستگیری جوانان با اخلاص و مهر و سعادتمندی تمام استقبال می نمایند. ضمن مبارکبادی های صمیمانه تاکید گردید که امروز کشور صاحب استقلال تاجیکستان در فضای آرام و آسایشته صلح و وحدت به سوی آینده درخشان قدم های استوار گذاشته مردم شریف دیارمان با شکرگزاری از این نعمت بی‌بها مهنت فداکارانه و صادقانه نموده ایستاده است. با باوری تام می توان ذکر نمود که واقعا هم جوانان عصر نوین نیروی سازنده و فرداساز و پیشبر جامعه صاحب استقلال ما می باشند. استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان برای تهیه سیاست دولتی جوانان شرایط مساعد فراهم آورده است. ذکر شد که توجه به فعالیت جوانان و تطبیق سیاست دولتی جوانان از مهمترین سمت‌های سیاست سازنده پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان محسوب یافته. اقتدار و امکانیت‌های جوانان به خصوص دانشجویان، ماجسترانتان، اسپیرانتان برای پیشرفت سمت‌های اداره‌کنی دولتی و دیگر سمت و ساحه‌ها با ثمر استفاده می‌گردد. جوانان شهر اسفره در جواب به این غمخوری‌های دولت و حکومت پیوسته کوشش می‌نمایند که با خوانش اعلی، اجرای کارهای تحقیقاتی علمی، خدمت در صف ارتش ملی و مهمتر از همه در ترغیب و تطبیق سیاست حکومت جمهوری تاجیکستان سهم گذاشته به خلق و وطن صداقتمندانه خدمت نمایند. در انجام از جانب اهل هنر برنامه ایدانه فرهنگی نمایش داده شد که سرشار مهر و محبت بی‌اندازه به میهن محبوب، شکرانه فضای آسوده و آرام و روند معرکه عظیم بنیادکاری و سازندگی در سراسر مملکت بود.